قبل از اینکه آموزش‌ها رو شروع کنیم، اگه به ویدیوهای آموزشی ما علاقه دارین، ویدیوها رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. میخواید ویدیوهای ما رو از دست ندین؟ روی نشانه زنگوله کلیک کنید تا نوتیفیکیشن ویدیوها براتون ارسال بشه. این مال قسمت قدرت، همین، چیز دیگه ای نداره. ورودی خروجی تمام. این وسط چیه؟ تریستورن که فازو برای ما برش میزنن. بیشتر از این توضیح ندیم. آماده ای بریم سراغ عملی؟ بریم ما هم عملی تستش کنیم، خیلی کار داریم. بیا رو تجهیز. من الان موتورم 3 فازه، 3 تا سیم یو وی دبلیو، وصلش میکنم به پایه 2، 4 و 6. ببین این 2، بعدی 4، این هم پایه 6. اوکی. این پایه ها ترمینال های قدرت پایین سافت استارتر هست. 3 تا سیم هم ور میدارم که از مینیاتورین بردار شده. فقط حواستون باشه شما دارین کار میکنین با دستکش کار کنین. من موقع فیلم برداری با دستکش چندین بار تست کردم، نمیتونم این کار رو انجام بدم. لطفاً حتما این منو رو رعایت کنید. میام وصلش میکنم به R، S و T یا پایه شماره 1، 3 و 5. پایه های فرد ورودی هستند. اوکی؟ میبندمش. این 5، این 3 یا L2، اینم 1 یا L1. میشه L1، L2، L3 یا R و S و T. تمام شد. 3 تا فاز ورودی، 3 تا فاز خروجی رفت سر الکتروموتورم. تمام. سافت استارتر خیلی جالبه. یه پایه کنترلی هم داره. قدرت سافت استارتر رو شما وصل میکنی، کاری به فرمان سافت استارتر نداره. فرمانش هم جدا باید سیم کشی کنی. چیکار کنم؟ دقیقاً اینجا مشخصه. A1 و A2 پایه کنترلی سافت استارترن. شما باید یه ولتاژ کنترلی به این دو تا پایه اعمال کنی. حالا سافت استارتری که من دارم ولتاژش 110 تا 230 ولته. من میخوام یه تک فاز بهش وصل کنم. پس کاری که انجام میدم، 2 تا سیم برمی‌دارم، یکشو وصل میکنم به A2، این A2، یکشو وصل میکنم به A1. اوکی. میبندم زیر این مینیاتوری. تمام. میبندم زیر این مینیاتوری. یه مینیاتوری 2 پل دارم، میبندمش اینجا. تمام شد. این ور مینیاتوری چیه؟ یه دونه فاز و نوله. یعنی شد فاز و نول 220 ولت. اومد سر پایه A1 و A2. الان مینیاتوری ها بزنم بالا، سافت استارترم روشن میشه. تمام. ببین سافت استارترم روشن شد. اوکی. فوق العاده مهمه. پایین پایه کنترلی سافت استارتر خاموش. میزنم بالا، سافت استارتر روشن. عملا یه 220 ولت دادم به A1 و A2. این تا اینجای کار. الان سافت استارتر من آماده استارت شدنه. برو بریم. دقت کن. یه دونه پایه 1 دارم. این پایه اینپوت منه، ورودی فرمان منه، ورودی ران کردن سافت استارتره. اگر من یه ولتاژ از A1 به 1، از A1 به پایه شماره 1 اتصال کوتاه کنم، سافت استارترم ران میشه. دقت کن. 3 فاز فرمان بالا. الان یه سیم برمی‌دارم، از پایه A1 به پایه 1 اتصال کوتاه میکنم. نگاه کن الان موتور راه میشه. ببین. تمام. میبینی؟ یه بار دیگه میذارم موتور دورش بیاد پایین. استارتش میکنم. میبینی چقدر نرم راه میفته؟ حالا دقت کن. شما به جای اینکه بیای با سیمی اتصال کوتاه انجام بدی، میتونی از شاسی استارت استفاده بکنی. یکیشو ببری تو پایه A1، یه سرشو از اون سرش هم ببری تو پایه 1. با زدن استارت سافت استارترت هم استارت میشه. میتونی یه مدار فرمان براش ببندی، با هر ترتیبی که تو دلت خواست موتور تو استارت کنه.
فوق العاده این نکات مهمن. یه بارم با روش DOL رانش کنم ببینید چه فرقی میکنه. نگاه کن الان این موتور رو من میخوام به روش DOL رانش کنم، مینیاتوری بالا میخوام استارت کنم. ببین میبینی چه ضربه ای میزنه، موتور قشنگ از جاش بلند میشه. ببین میبینی آقا این نکات فوق العاده مهمن و حتما اینا رو یادداشت کن. اینا اطلاعاتی هستن که میتونی همین الان در لحظه پولش رو از کارفرما بگیری. پس به این نکته دقت کن. من فرادی چندین سال دارم پروژه انجام میدم، آموزش میبینم، مطالعه میکنم، دارم یه اطلاعات رو رایگان در اختیار قرار میدم. واقعا اگه استفاده نکنی حق خودت جفا کردی. اگه تجربه ای هم داری حتما بنویس که من و همکارا ازش استفاده بکنیم. خیلی مایی حمایت یادتون نره.